سلام آقا. من هنرمو کجا نشون بدم؟ هنرتون رو خواهش میکنم هنر شما اصلا کجا هست که میخواین نشون بدید؟ تو مشتمه میخوا بازش کنم؟ بازش کنید تو مشتتون رو یا نپره اون وقت. خیالتون راحت باشه، پر و بال نداره بپره. خب پس کاسته؟ صدای خودتون رو پر کردید؟ بله، میخوام پخشش کنی لب بزنم. به به آفرین، چه لبی هم خواهید زد شما. به چه عنوانی اسم شریفتون؟ به عنوان لطفی، خواننده بزرگ مملکت. بله بزرگترین خواننده. بله خانم کجایید خانم؟ بله معرفی میکنم آقای لطفی. بله خیلی خوشوقتم. خواهش میکنم این نوارشون رو بگیرید به عنوان بزرگترین خواننده پخش بکنید. خواهش میکنم بزرگترین خواننده. به هر حال ادعا هم نیست، میبینید که حقیقت داره. خواهش میکنم. دوست عزیز ملاحظه فرمودید که من هیچ محلی برای برنامه شما نداشتم، ولی به هر حال یه کاری براتون میکنم. برنامه‌تون یه کاری میکنم که اجرا بشه، ولی یه شرطی داره دوست عزیز. این آقای پرهیزکار یک جوانی است، یعنی که جوان که چه عرض کنم، یک عاقل مردی است که توی جمعیت نشسته. این خیلی در کار برنامه‌های ما اخلال میکنه. من تصور میکنم وقتی برنامه شما هم اجرا بشه اون حتما ایراداتی به شما میگیره. شما یه کاری بکنید از توی جمعیت بیارینش بیرون. از من ایراد میگیره؟ حتما ایراد میگیره از شما. به جای شما ایراد میگیره. از همه کس ایراد گرفت. بیایید من به شما نشونش بدم. شما نشونش بدید؟ بله. من خودم کارشو میکنم. خواهش میکنم. بفرمایید از این. خانم ها و آقایون، همکنون بزرگترین خواننده برنامه ما، یعنی نه بلکه برنامه ما بلکه تمام برنامه های تلویزیونی رو خدمتتون معرفی میکنم.